5 تا کاری که ما با گوشیمون انجام میدیم یا انجام نمیدیم ولی باید انجام بدیم. نمیدونم چی گفتم، اما در مورد 5 تا نکته میخوام تو این ویدیو باهاتون صحبت بکنم. این ویدیو رو اصلا دست ندید و با من همراه باشید. خیلی مخلصم رفقا، به یه ویدیو دیگه با من خوش اومدید. دمتون گرم که حمایت میکنید. اگر که کامنت بذارید، لایک بکنید و سابسکرایب بکنید، همه چیز واقعا برام ارزش داره و این لطف شما نمیدونم چجوری جبران بکنم. امیدوارم با محتوای موارد بتونم اطلاعات خوبی بهتون منتقل بکنم. در هر صورت همین که اصلا وی پی ان رو وصل میشه و تو این شرایط میاین واقعا با ارزشه. در مورد 5 تا نکته میخوام باهاتون صحبت بکنم. 5 تا اتفاقی که احتمالاً یا هممون عادت کردیم بهش یا اصلا توجهی نداریم بهش. نکته اول، گوشی‌های ما ساخته شدن که اپلیکیشن زیادی ما روشون نصب کنیم و مثلا اگر که همین الان برید ریسنت اپلیکیشنتون ببینید، یا دو دست است دیگه، یا یه عده‌ای که هی تون میبندن، یا مثلا من اینجوری اطلاعات همش هست، یعنی همه اپلیکیشن‌ها پشت زمین است. اگر عادت دارید که اپلیکیشن پس زمینه رو ببندید، یعنی هر دفعه گوشیتون رو باز میکنید یه اپلیکیشن رو که دیدید میبندینش اپلیکیشن رو، این کار رو نکنید. این کار خوبی نیست. چرا؟ به خاطر اینکه شما چه اندروید و آی او اس هم نداره، واقعیتش هیچ فرقی نداره. وقتی شما یه اپلیکیشن رو توی پس زمینه میبندین، این یعنی چی؟ یعنی که آقا این اپلیکیشن کلا بسته شد. در واقع وقتی که میخواین دوباره بازش بکنید، دوباره تمام پروسس دوباره اتفاق میفته و هم روی مصرف باتریتون اثر میذاره و هم روی سرعت باز شدن اپلیکیشن ها. اصلا شما نیازی ندارید که اپلیکیشن از در واقع پس زمینه ببندید. هر وقتی که خودتون نیاز داشته باشید یا دوباره بازش میکنید یا میرید از قسمت ریست اپلیکیشن پیداش میکنید و روش کلیک میکنید و در صورت نیاز یا اپلیکیشن لود میشه مجدد یا اون بخش از اطلاعاتی که توی رم مونده میاد و دوباره به شما نشون داده میشه. اینکه شما فکر بکنید اگر اینا رو ببندید گوشیتون سریعتر میشه یا اتفاقی میفته، نه، واقعیت این اتفاق حرف درستی نیست و هیچ تاثیر نداره. خود سیستم عامل ها، یعنی در واقع الان اندرویدهای جدید دیگه از همین اندرویدهای اواخر و خود آی او اس آخرین نسخه این قضیه رو خیلی خوب دارن رعایت میکنن. این بحث که بشه مدیریت رم رو بهترش کرد و با اپلیکیشن رو بس مربوط میشه به دوران کیتکت و این موارد که بله اون موقع من خودم هم باید اینو می‌بستم، اصلا ویجت می‌ذاشتیم رو صفحه که روش کلیک کردیم اپلیکیشن پس زمینه رو ببنده. اون موقع تاثیر داشت ولی الان تاثیر نداره. واقعیت خودتون درگیر این قضیه نکنید. نمیخواد هی سوایپ بکنید و اپلیکیشن رو ببندید، بذارید باشه. هر وقتی که لازم داشته باشید یه اپلیکیشن رو باز بکنید، خیلی سریعتر براتون باز میشه و بهتره. این از نکته اول. اتفاق دوم، هیچ وقت نذارید درصد باتری گوشیتون به 0 برسه و گوشی رو خاموش بشه و بعد به شارژ وصلش بکنید. این اتفاق و این سیکل شارژ اصلا کاری درستی نیست و به باتری گوشیتون آسیب میزنه. یه نکته رو بهتون بگم، شما کلا سعی بکنید وقتی که باتری گوشیتون رسید به 20% دیگه تا 15% به شارژ وصلش بکنید. اصولا خیلی از گوشی‌ها به خاطر اینکه الان فست شارژ دارن ساپورت در واقع پشتیبانی میکنن، وقتی که شما گوشیتون رو به شارژ میذارید روی همچین درصدی سعی میکنه تمام توان رو درگیر بکنه و میبینید که دستگاه داره داغ میشه و سعی میکنه خیلی سریع خودش رو شارژ بکنه، مثلا برسه به 40 50 یا 60% و بعد با یه سرعت کمتری مابقی رو ادامه بده و دستگاه کاملا فول شارژ بشه که خب خودش داره رعایت میکنه. اما وقتی هم که شما به درصد 15% میرسه و گوشیتون رو وصل میکنید، این اتفاق هم بهتر میفته، هم دمای دستگاه دیرتر در واقع کمتر داغ میشه. همین که حواستون باشه حتما وای فایتون و دیتا رو خاموش بکنید. یه 10 دقیقه نیم ساعت این گوشی رو بذاریدش کنار، راحت شارژ بشه و بعد استفاده بکنید. و این سیکل شارژ رو اگر رعایت بکنید، یعنی هر وقت رسید به 15 یا 20% بزنیدش به شارژ و بعد روی 80 یا 85% از شارژ برش دارید، بهتون قول میدم که عمر باتریتون بهتر حفظ میشه. البته چه نیاز به قول من، اصلا فنی و تکنولوژیش همینه. خیلی گوشیتون بهتر حفظ میشه و عمر دستگاهتون تو طولانی مدت بهتر حفظ میشه. پس کار رعایت. 3. تمیز کردن. این گوشی که دست ماست، واقعیت اینه که از حتی سنگ توالت هم میتونه کثیف‌تر باشه. یعنی شما به هر چیزی دست میزنید، بعد به گوشیتون هم دست میزنید و بعد میرید دستتون رو میشورید، بگید که آقا من گوشیم هم دستم غذا من میخورم. هیچ فایده نداره. این منبع کثیفیه و حواستون باشه که خیلی از گوشی‌های ما الان داره از در واقع ضد آبه. اگر گهگاهی بگیرید زیر آب خالص، نه آب کف و اینا، فقط بگید زیر آب و بعد با یه اسپری با یه چیز تمیز کننده روش بکشید، تمیزش بکنید، خیلی بهتره. حالا حواستون
باشه. اون مایع تمیز کننده که میخواین بزنید منظورم کف و صابون و اینا نیستش، یه الکل کوچیکه، یه الکل با درصد پایینه که با آب قاطی شده، میذارید به پشتش، تمیزش میکنید و بعد دستتون میگیرید. این کارو انجام بدید، اصلا هیچ آسیبی هم به گوشیتون نمیزنه. مستقیم به صفحه و به پورتاش نزنید، به پشتش و به همین لبا هم بزنید کافیه. و خب صفحه نمایش با همون دستمالی که پشتش رو تمیز کردید یه دستی هم بکشید، چربیش میره، تمیزتر میمونه. و خب گوشی واقعا باید تمیز بشه و واقعا باید مراقبش باشید، چون منبع آلودگی و منبع کثافته. نکته 4، خیلی از ماها عادت داریم که وقتی که داریم با تلفن صحبت میکنیم و طرف صدامون رو متوجه نمیشه و حرفمون رو در واقع بد میشنوه، تلفن رو اینجوری میگیریم باهاش صحبت میکنیم. حقیقتا این اتفاق هیچ رقمه هیچ تأثیری تو کیفیت صدا نداره. یعنی اینجوری صحبت کردن با تلفن واقعیت هیچ مزیتی به نسبت اینجوری صحبت کردن با تلفن نداره. خیلی راحت تلفن رو بگیرید، اگر صدا رو شنید میشنوه، اگر که نشنید مشکل از چیز دیگه ایه، یا آنتن ضعیفه یا فضای درستی نیستش. اینجوری صحبت کردن هیچ کاری درست نمیکنه. و نکته 5 که این نکته آبکیه، صرفا سعی کنید با تلفن خیلی بلند صحبت نکنید. شما هر چقدر بیشتر داد بزنید هیچ تأثیری توی کیفیت صدا نداره. اگر کیفیت صدا بده یعنی یا آنتن طرف یا آنتن شما الان ضعیفه، یا باید جاتون رو عوض بکنید و با داد زدن های بیشتر کیفیت درست نمیشه. دم شما گرم که این ویدیو رو دیدید. اگر نکته دیگه هم هست بهم اضافه کنید تو کامنت ها بهم بگید. و اینکه اصلا به این نکته که به شما گفتم به دردتون خورد یا نخورد. دمتون گرم، خیلی مخلص.